چقدر ما امروز جنگ اعصاب بر ما مسلط شده. بچه 5 ساله به دکتر مراجعه میکنه، میگه روانش خسته است، ناراحتی اعصاب دارد، چون پدر و مادرش ناراحتی اعصاب دارد، چون گرسنگی روانش را سیر نکرده، در نتیجه ناامنی ایجاد کرده برای او. تنها گرسنگی شکم نیست، گرسنگی مغز انسان باید اشباع بشه با مطالعه مفید. چه کتابی مفیدتر بعد از قرآن غیر از صحیح بخاری؟ ولی مهم این است که چطوری میخوانیم. آمارهای زیادی داده شد. در کشور پاکستان سالانه، دیشب اعلام کرد حضرت مولانا عزیزالرحمن اگر اشتباه نکنم حفظه الله، سالانه 40,000 حافظ قرآن هدیه میشه به جامعه اسلامی. یک چیزی گفت تو سن و سالشان که حفظ قرآن حتی در آخر زمان سن حفظ قرآن به 6 و 7 رسیده، 6 ساله و 7 ساله و 5 ساله. واقعا آدم خوشحال میکنه اگه ذره ایمان داشته باشید که ببینیم بچه هامون سن حفظ قرآن به 6 و 7 رسیده، سن نماز خوندن به 6 و 7 رسیده، سن حج عمره به 15 رسیده. جوانا الان دنبال ثبت نام برای دل و دیده تازه کردن با دیدار خانه خدا و حرم رسول خدا صلی الله علیه و سلم به 15 رسیده. یک دختر 14 ساله خواهشش از پدرش، بابا اگر من قبول شدم تو درسام منو ثبت نام عمری میکنید. اینها همه خبرهای خوشحال کننده است. اما آمار معاکسش هم ببینیم، سن اعتیادم به 7 سالگی رسیده. این آمارها را میدیم، از اون غافل نباشیم. سن رد و بدل فیلم های مبتذل و سیدی های نامشروع به 5 و 6 رسیده. دختر اول ابتدایی و پسر اول ابتدایی عامل پخششه و رد و بدلشه. ولی یک چیز دیگر بگویم، به اینم توجه بکنید که سن بی‌حجابی به 60 و 70 رسیده. چرا اینو گفتید؟ نگفتید 10 ساله؟ خب 5 ساله و 6 ساله که حجابی نداره. سن بی‌حجابی، پیرزن مسلمان 60 سالشه هنوز حاضر نیست چادرشو بپوشه. تا چه اندازه علماتون رو باور میکنید؟ تکبیرهاتون خیلی عالیه، سقف مسجد رو میلرزونه، صلواتاتون خیلی آب داره، روح افزاست. اما اگر رهبرتون فتوایی رو صادر کرد، بزرگ قومتون، علمای ربانیتون گفتن مواد مخدر یک ارمغان استعماری است، فیلم‌های مبتذل هدیه استعماری است، اسلحه‌های فتاک و نابود کننده است، آیا گوش شنوا برای مردم مسلمان هستن که بگن توبه نصوح؟ یکی از متفکرین میگفت نیاز نیست که تلویزیون را وقتی خواننده زن میخواند یا برنامه‌های ماهواره مبتذل دارد پخش میکند به زمین بزنید، خرد بکنید. میگفت که فقط دکمه رو فشار بده، مثلی که خنجرت این انگشت که دکمه رو فشار میدی مثل یه خنجری که تو چشم اون رقاصه زن تو تلویزیون داری میزنید.